تا حالا شده حس کنی یه آدمی یه جوری باهات رفتار کرده که دیگه دلت نخواسته ببینیش؟ حالا خبر بعد اینه که ممکنه خودت تو هم همون کاری رو با بقیه کرده باشی بدون اینکه حتی بفهمی. تو این ویدیو میخوام 6 تا رفتار خیلی ظریف رو بهت بگم، رفتارهایی که باعث میشن مردم فوراً احترامشون بهت رو از دست بدن، حتی اگه نیتت خوب باشه. اگه میخوای بدونی این رفتار چیه، بزن بریم. اولین قاتل احترام وسط حرف پریدنه. فرض کن سر جلسه کاری نشستی، داری نظرتو میگی که یه نفر میپره وسط حرفت. آره دقیقاً منم همینو میخواستم بگم. تو لبخند میزنی ولی ته دلت یه چیزی قلقلکت میده. از همون لحظه احترامش تو ذهنت یه پله میفته پایین. بعد از جلسه ناخودآگاه دیگه اونقدر بهش احترام نمیذاری، نه چون بدجنسه، فقط چون یه مرز ظریف رو رد کرده، مرز احترام. خیلی‌ها فکر میکنن دارن مشارکت میکنن یا هیجان زدن، ولی از بیرون اینجوری دیده میشه که حرف من مهمتره. حالا نکته جالبش اینه ما هم گاهی دقیقاً همین رفتارها رو انجام میدیم. حرف دیگران رو قطع میکنیم ولی متوجهش نیستیم و بعدش تعجب میکنیم چرا بقیه نسبت به ما سرد شدن یا به همون اعتماد ندارن. توضیح علمیش اینه که از نظر روانشناسی اجتماعی احترام یه ارزش ادراکیه. یعنی مغز آدم‌ها مدام در حال بررسی تا بفهمه این آدم قابل اعتماده، باهوشه، مهربونه. یعنی مردم مدام دارن رفتار ما رو بررسی میکنن تا بفهمن چقدر قابل احترام و اعتماد هستیم. و جالبه بدونی بیشتر این قضاوت‌ها توی چند ثانیه‌ای اول شکل میگیره. چون مغز انسان خیلی سریع تصمیم میگیره که به کسی احترام بذاره یا نه. مثلا اگه کسی وسط حرفت بپره، مغزت سریع پیام میفرسته خب من براش مهم نیستم، پس این آدم قابل احترام نیست. احترام یه رفتار بیرونی نیست، یه زبان پنهان بین ذهناست، زبانی که خیلی وقتا بدون حرف زدن فریاد میزنه. راهکار این مشکل یه تمرین ساده هست. وقتی حس کردی میخوایی بپری وسط حرف کسی، فقط 3 ثانیه صبر کن. 3 ثانیه، همین. بذار جمله طرف تموم بشه، بعد با جمله‌ای مثل آره دقیقاً منظورت اینه که جواب بده. هم گوش دادی، هم محترمانه وارد گفتگو شدی. رفتار تصاحب ایده دیگران یکی از ظریف‌ترین و خطرناکترین رفتارهاییه که توی جمع، مخصوصاً محیط کاری یا حتی بین دوستان، باعث از بین رفتن احترام میشه بدون اینکه خود فرد بفهمه چرا. و نکته جالب اینه که اکثر کسایی که این کارو میکنن عمدی نیست. معمولاً فکر میکنن دارن ادامه بحث رو میگیرن یا ایده رو کاملتر میکنن. این رفتار گاهی ناخواسته پیش میاد. مثلا یه نفر یه جمله میگه و تو چند دقیقه بعد همون حرف رو با یه تغییر کوچیک تکرار میکنی. ولی در ذهن شنونده یه اتفاق دیگه میفته. احساس میکنه تلاشش نادیده گرفته شده و داری اعتبارش رو میدزدی. مثلا در یک جلسه کاری سارا میگه برای جذب مشتریان جدید باید محتوای آموزشی رایگان بذاریم، نه اینکه فقط تبلیغ مستقیم داشته باشیم. امیر در ادامه میگه آره من دقیقاً همینو میخواستم بگم. باید یه سری ویدئوی آموزشی بسازیم تا مخاطب حس کنه بهش ارزش میدیم. میتونیم از هفته بعد شروع کنیم. شاید امیر قصد بدی نداشت، فقط خواست مشارکت کنه. ولی اون چند ثانیه کافی بود تا احساس نادیده گرفته شدن رو به سارا بده. احساس بی احترامی همیشه از همین لحظه های ریز شروع میشه. از نظر روانشناسی ما انسان‌ها به تایید اجتماعی نیاز داریم. یعنی مغز ما طوری تنظیم شده که وقتی ایدمون شنیده و اعتبار داده میشه، دوپامین ترشح میکنه. اما وقتی کسی اون ایده رو میدزده یا بدون اشاره به ما تکرارش میکنه، مغز ما دقیقاً همون واکنش درد فیزیکی رو نشون میده که انگار به ما بی احترامی شده. در واقع مغز بین نادیده گرفته شدن و درد فیزیکی تفاوت زیادی قائل نیست. راه درستش اینه که اگه ایده کسی رو گفتی، اسمش رو هم بیار. مثلا میتونی بگی سارا یه نکته خیلی خوب رو گفت. منم میخواستم اضافه کنم که شاید اگه از هفته بعد شروع کنیم تأثیرش بیشتر بشه.
با همین جمله کوچیک نه تنها احترامت از دست نمیدی، بلکه اعتبارت هم بیشتر میشه. بدقولی از اون رفتارهاییه که خیلی بی سر و صدا احترام رو از بین میبره. شکل‌های ظریف‌تری هم داره که شاید خیلی بهش توجه نمی‌کنیم. مثلا بگی فردا زنگ میزنم و بعد یادت بره. یا قول همکاری دادن و بعد غیب شدن. یا دیر جواب دادن به پیام وقتی قول پیگیری دادی. هر کدوم از اینا مثل خراشای کوچیکی هن که روی شیشه اعتماد میافتن. و وقتی اعتماد از بین بره، احترام هم دنبالش میره. قول دادن خیلی آسونه و انجام دادنش همون چیزیه که شخصیت ما رو نشون میده. قول دادن مثل قرض گرفتنه. هر بار که انجامش نمیدی، یه تیکه از اعتبارتو خرج میکنی و دیر یا زود حساب احترامت خالی میشه. توضیح علمیش هم اینه که از دید روانشناسی مغز ما برای زنده موندن به پیشبینی پذیری وابسته است. یعنی دوست داره بدونه چی قرار اتفاق بیفته، به کی میتونه تکیه کنه. وقتی یکی یه قول میده و انجام نمیده، اون حس پیشبینی پذیری توی مغز ما میشکنه. در واقع مغز میگه این آدم امن نیست و همونجا احترام از بین میره، نه از روی کینه، از روی غریزه. برای همینه که گاهی با آدمایی که فقط قابل اعتمادن راحت تریم تا با آدمای باهوش یا جذاب، چون مغز به امنیت احترام میذاره، نه به جذابیت. اگه تا حالا آدم بد قولی بودی، هنوز برای جبران دیر نیست. بازسازی احترام 3 مرحله داره. 1. پذیرش صادقانه. به جای بهانه مستقیم بگو بدقول شدم، مقصر خودمم. آدم‌ها بیشتر از اشتباه از توجیه بیزارن. 2. جبران واقعی. قول جدید نده، عمل کن. یه رفتار کوچیک درست خیلی بیشتر از یه عذرخواهی طولانی اثر داره. 3. قول کمتر، ثبات بیشتر. قول دادن زیاد ظاهراً نشونه مسئولیت پذیریه، ولی در واقع یه تله است. قول کمتر بده، ولی هر چی گفتی حتما انجام بده. چون هر قولی که انجامش میدی یه آجر تو دیوار احترامته. 4. غر زدنه. خیلی‌ها فکر میکنن فقط وقتی غر میزنن دارن شکایت میکنن، ولی شکایت مداوم شکل‌های ظریف‌تری هم داره، مثل گفتن من همیشه بدشانسم، یا هیچ کس قدر منو نمیدونه، یا دوباره این اتفاق افتاد، همیشه همینطوریه. این جملات یه حس قربانی بودن دائمی میدن و آدمای اطرافمون ناخودآگاه احترامشون رو به کسی که خودش رو قربانی میدونه از دست میدن. چون ذهن ما با آدمای احترام میذاره که حس کنترل دارن، نه حس ناتوانی. غر زدن یه جور انرژی منفی پخش میکنه، حتی اگه حق با تو باشه. ذهن آدما طوری طراحی شده که از کسانی که حس ناتوانی میدن فاصله بگیرن. وقتی مدام از زمین و زمان شکایت میکنی، ناخودآگاه بقیه حس میکنن تو کنترلت رو از دست دادی. از دید علم روانشناسی اجتماعی، مغز انسان همیشه دنبال منبع انرژی مثبته. وقتی کنار یه نفر هستیم، مغزمون ناخودآگاه میزان استرس و احساس امنیت رو میسنجه. شکایت مداوم باعث ترشح هورمون کورتیزول در اطرافیان میشه، همون هورمون استرس. یعنی حتی اگه محتوای حرفت مهم نباشه، فقط لحن غر زدن باعث میشه مغز طرف مقابل حس ناامنی کنه. و چون مغز انسان دوست نداره با منبع استرس در تماس باشه، احترام به مرور تبدیل میشه به فاصله. تو نمیگی ازش بدم میاد، فقط دیگه دلت نمیخواد زیاد ببینیش. اگه حس میکنی گاهی خودت هم زیاد غر میزنی، این 3 تمرین میتونه معجزه کنه. هر بار خواستی از چیزی شکایت کنی، یه جمله مثبت هم کنارش بگو. مثلا ترافیک افتضاح بود، ولی حداقل تونستم پادکست مورد علاقه‌مو گوش بدم. دومیش اینه که اگه از یه موضوع 2 بار شکایت کردی، دفعه دوم باید راه حل پیشنهاد بدی. مثلا به جای مدیرمون افتضاحه، بگو میشه یه جلسه بذاریم و شفاف در حرف بزنیم. و 3میش هم غر زدن رو روی کاغذ بنویس، نه روی مردم. بنویس، خالی شو، ولی با دیگران پخش نکن، چون بقیه نمیخوان شریک منفیات باشن، میخوان شریک
رشدت باشن. اگه تا اینجا برات مفید بوده همین الان یه لایک بزن که بریم سراغ نکته بعدی. تا حالا با کسی صحبت کردی که هر چند دقیقه یه بار اسم یه آدم معروف میاره؟ مثلا وسط یه گفتگوی معمولی درباره قهوه یهو میگه آره اتفاقا دیروز با یکی از تجار وارد کننده در این مورد صحبت کردم، یا راستی من و فلانی همون که تو اینستاگرام 2 میلیون فالوور داره هفته پیش با هم نهار خوردیم. اولش شاید بگی وای چه جالبه، ولی کم کم مغزت میگه خب الان دقیقاً میخواد چی بگه که مهمه، که آدمای مهم میشناسه. و احترام درست همونجا آروم شروع میکنه به پایین رفتن. از دید روانشناسی اجتماعی یکی از قوی ترین نیازهای انسان احساس تعلق و ارزش شخصیه. وقتی توی هر مکالمه میگی من با فلانی دوست بودم، فلان آدم رو میشناسم، در واقع داری ناخواسته این پیام رو میدی که من خودم به تنهایی کافی نیستم و باید با اسم دیگران خودم رو بزرگ نشون بدم. آدم‌های با اعتماد به نفس معمولاً برعکس عمل میکنن. اونا بدون اینکه اسم کسی رو بیارن احترام میگیرن، چون حضورشون، لحنشون و طرز فکرشون خودش امضا داره. راهکار این مشکل هم ساده است. از تجربه خودت بگو، نه از ارتباطاتت. به جای اینکه بگی من با فلانی صحبت کردم، بگو یه تجربه جالب در مورد این موضوع دارم. اینجوری تمرکز برمیگرده روی خودت. اگه تو واقعاً شبکه قوی از ارتباطات رو داری، رفتارت نشونش میده، نه حرفات. و آخرین مورد، چک کردن گوشی وسط مکالمه یکی از رفتارهای بی‌احترامی ناخودآگاهه که تقریباً همه ما یه جایی انجامش دادیم بدون اینکه قصد بی‌احترامی داشته باشیم، ولی از دید ذهن آدم مقابل تأثیری میذاره که گاهی حتی بدتر از قطع کردن حرفشه. تصور کن لحظه‌ای که داری با کسی حرف میزنی و اون گوشیشو در میاره و میگه ببخشید فقط یه لحظه، ولی اون یه لحظه کل ارتباطو میکشه. احترام یعنی توجه کامل. وقتی به کسی توجه نمی کنی در واقع داری میگی تو مهم نیستی. خیلی‌ها میگن من فقط یه نوتیفیکیشن چک کردم یا داشتم ساعت رو نگاه میکردم، ولی مغز شنونده این جزئیات رو تحلیل نمیکنه، فقط نتیجه کلی رو میفهمه. حواسش به من نیست. حتی کارهایی مثل گذاشتن گوشی روی میز و نیم نگاه گاه به گاه بهش، نگاه کردن به ساعت هوشمند وسط حرف یا گفتن فقط یه لحظه این پیامو جواب بدم، همشون سیگنال قطع احترام هستن. یعنی میگی حرفت مهمه ولی نه به اندازه یه پیام. از دید روانشناسی ارتباطی وقتی ما در حال مکالمه هستیم، مغز طرف مقابل دائما سیگنال‌هایی از زبان بدن، تماس چشمی و حالت چهره میگیره تا بفهمه من ارزش دارم یا نه. وقتی وسط حرفش گوشیتو چک میکنین، مغز اون آدم به صورت ناخودآگاه ترشح کورتیزول یعنی هورمون استرس رو افزایش میده. یعنی از نظر ذهنش احساس طرد شدن پیدا میکنه حتی اگه فقط چند ثانیه بوده باشه. جالبه بدونی توی یه تحقیق دانشگاه اسکس فقط حضور یک گوشی روی میز بدون که کسی بهش دست بزنه باعث شد شرکت کننده ها ارتباط عاطفیشون 40% کمتر بشه. یعنی مغز فقط با دیدن گوشی حس میکنه الان ممکنه ارتباطم قطع بشه. حالا این مشکل رو چطوری میشه حل کرد؟ میتونی از این 3 روش ساده برای اینکه وسط مکالمه احترامت رو حفظ کنی استفاده کنی. خاموش کردن نوتیفیکیشن ها موقع گفتگو. قبل از دیدار یا مکالمه مهم گوشیت رو روی حالت بی صدا بذار. این کار یه پیام قوی میفرسته. الان تو مهمترین آدم دنیایی. 2. اگه پیام ضروریه شفاف توضیح بده. مثلا بگو ببخشید یه پیام فوری از محل کاره، فقط 10 ثانیه نگاه میکنم. این شفافیت باعث میشه طرف مقابل حس طرد شدن نگیره. 3. گوشی رو از میدان دید خارج کن. گذاشتنش داخل کیف یا برگردوندنش رو میز باعث میشه تمرکز کامل روی مکالمه بمونه، چون گاهی فقط حضور گوشی خودش حواس پرتی ذهنی ایجاد میکنه. احترام چیزیه که نمیتونی با پول، قدرت یا ظاهر به دست بیاری. یه چیز عمیقه، یه حسه. اگه بخوای توی ذهن بقیه
یه نفر قابل احترام باشی و تغییر همین رفتارهای کوچیک شروع کن. احترام واقعی از جزئیات ساخته میشه. بعضیا دنبال اینن که برای تحسینشون کنن، ولی آدمای محترم دنبال اینن که تأثیر مثبت بذارن. وقتی نیتت احترام باشه، خود احترام دنبالت میاد. حالا بگو ببینم کدومی که از این 6 رفتار رو توی اطرافیانت بیشتر دیدی؟ یا شاید خودت هم گاهی مرتکب شدی؟ توی کامنت ها بنویس، چون شاید تجربه تو یه نفر دیگر رو نجات بده. و اگه از این ویدیو خوشت اومد حتما لایک کن و کانال تغییر دیدگاه رو سابسکرایب کن. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.